سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم آموزش این کیف مکشومه رو که مدلش دانه زنبوریه با هم ببینیم. من برای درش مارک وصل کردم، مارک فلزی، یه دکمه مغناطیسی و برای بند رو دوشیشم یه زنجیر 70 سانتی. اگه اینجور آموزش‌ها رو دوست دارید حتما عضو کانالمون باشید تا آموزشامون رو از دست ندید. دیگه حرفی نمیمونه، بریم آموزش این کیف زیبا رو با هم ببینیم. خیلی خوب، میخوایم کارمون رو با زنجیره شروع کنیم. قلابم سایزش 4، مکشومم هم 3 سوزن است. برای شروع بافتم میام گره اولیه رو میزنم. بعد از اینکه گرمو زدم شروع میکنم به زنجیره زدن. هر نخی که میگیرم و از این حلقه‌ای که تو سر قلابم رد میکنم میشه زنجیره. من برای شروع بافت این کیف باید اول 32 تا زنجیره برای شروع بافتم بزنم. خیلی خوب، زنجیره هامو زدم. الان میخوام شروع کنم به بافت. کارمو برمیگردونم رو به پشت و از پایه دوم شروع میکنم. از این نخ پشت زنجیره هام شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. من بعد آخر رج یکم 31 پایه کوتاه بافته باشم روی زنجیره هام. من پایه کوتاه هامو بافتم. الان 31 پایه کوتاه روی این زنجیره هام بافتم. رسیدم به انتهای بافتم و حالا یه زنجیره زدم. کارمو برمیگردونم و میخوام رج 2 رو شروع کنم. میام رو پایه اول یه پایه کوتاه میبافم، اما پایه دوممو میام یه رج پایینتر از روی زنجیره ها میرم. ببینید از اینجا میرم و یه پایه کوتاه کشیده میبافم به این شکل. پایه دوم باز پایه کوتاه معمولی از اون بالا میبافم. دومی رو بعدیشو، یعنی بعد از اون پایه کوتاه معمولی میام یه رج پایینتر، همون یه رجی که بافتم و میام پایین، از روی زنجیره ها میرم تو، یه پایه کوتاه کشیده میبافم. بس تا انتهای رجم میخوام این بافتم و تکرار کنم. یه پایه کوتاه معمولی و یه پایه کوتاه کشیده. ببینید به این شکل میشه بافتم. پس یه پایه کوتاه معمولی میبافم و یه پایه کوتاه کشیده از پایین. رج دومون رو بافتیم و تموم شد. الان رسیدم به انتهای رجم. من کلا از این طرها 15 تا از این پایه کوتاهایی کشیده افتاده روی بافتم. درستش این اندازه باید باشه. حالا یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. حالا این رج میخوام، ببینید اول میام یه پایه کوتاه معمولی بافم تو پایه اولم و پایه دومم پایه کوتاه ساده میزنم. اما پایه کوتاه سوممو میام این نخایی که رج قبل بافتم، پایه کوتاهای کشیده بافتم، ببینید یه لپه نخو میگیرم، با این یکی نخم مچ میکنم اینا رو با هم دیگه و یه دونه پایه کوتاه رو اینا میبافم. باز پایه بعدیم الان باید یه پایه کوتاه ساده ببافم از اون بالا و پایه کوتاه بعدی رو باید اون دو تا نخ پایه های کشیدم رو بگیرم و اینا رو با هم دیگه ببافم. یه پایه کوتاه روشون ببافم
تا انتهای رجم این رجم باید این کارم رو تکرار کنم. ببینید به این شکل میشه بافتم. یه پایه کوتاه ساده و یه پایه کوتاه روی این پایه هایی که رج قبلا پایه هایی که کوتاه کشیده زدم از پایین، 2 تا نخای اینا رو این پایه رو با اون پایه رو میگیرم، با هم دیگه مچ میکنم. خب رج قبلیم تموم شد. الان رسیدم به انتهای رجم. ببینید بافتم به این شکل شده. یه زنجیره زدم و کارم رو برگردوندم. حالا الان میخوام یه پایه کوتاه ساده بافم، یه پایه کوتاه بلند و کشیده. ببین الان من میام اول بافتم و با پایه بلند کشیده شروع میکنم، چون نمیخوام کنارهای بافتم خالی بمونه. پس اولین بافتم اومدم یه رج اومدم پایین تر و از پایین زدم. پایه کوتاه دوممو از بالا میبافم و اما پایه کوتاه سومو ببینید الان باز میام یه رج پایین تر. باید دقت کنیم که از این ور وقتی میریم از توی این بافتمون درات بیرون. ببینید از این بافت هشتیمون درات بیرون. اینجا بس باید دقتمون رو بیشتر کنیم که اشتباه نبافیم، چون اشتباه بافیم باید همه رو بشکافیم از دوباره. پس من میام یه پایه کوتاه ساده ای بافم و یه پایه کوتاه هم یه رج میام پایینتر، از توی این بافتام در میام بیرون و یه پایه کوتاه کشیده می بافم به این شکل. تا انتهای رجم هم این کارم رو تکرار میکنم. خیلی خوب، بافتم رجم تموم شد. الان ببینید من انتهای رجمم با یه پایه بلند کشیده تموم کردم، همونجوری که شروعش با پایه بلند کشیده بود. یه زنجیره زدم و کارم رو برگردوندم. حالا میام پایه اولم پایه کوتاه ساده می بافم، پایه کوتاه دومم رو میام این پایه ها رو با هم دیگه مچ میکنم، 2 تا لپاشونو و با هم دیگه می بافم. از این رجم دقیقاً مثل همون رجیه که بهتون گفتم یه پایه ساده می بافیم، یه پایه میام این نخا رو با هم دیگه میگیریم. کل بافتمون همینه. ما یه رج میایم یه پایه کوتاه ساده میبافیم و یه پایه کوتاه بلند کشیده میایم از یه رج پایین‌تر میبافیم و رج بعدی میایم این پایه ها رو با هم دیگه مچ میکنیم و حالت لونه زنبوری بهش میدیم.
بافتی که میزنیم باعث میشه که شکل لونه زنبوری بگیره به خودش. من کلا باید 54 رج ببافم تا به من 35 تا از این الگوها بده، از این 7 تا اشیا بده. پس من باید 54 رج ببافم. حالا شما هر چقدر دوست دارید که اندازه کیفتون باشه، ارتفاع کیفتون باشه ببافید. منم به این شکل باید ببافم. من 54 رج میبافم و بعد ادامه رو با هم دیگه میبافیم و دورگیری باید بکنیم و بافتمون رو با هم دیگه وصل کنیم و کناره ببافیم واسش. به این شکل بس میبافیم. من بافتم، 54 رجم تموم شد. بذارید سانت بزنیم بینیم چقدر شده اندازه قد کیفمون. بافت من تقریبا 36 سانت شده. خب و عرضشم ارتفاع شده 36 سانت، عرضشم شده 22 سانت. ببینید ارتفاع شده 36. حالا میخوام دور تا دور بافتم و دورگیری کنم. چون 54 رج بافتم، به ازای هر رجی که بافتم یه دونه پای کوتاه میبافم. پس از این سمت من الان باید 54 تا پای کوتاه ببافم. به ازای هر یه رج یه پای کوتاه. بالاشم که معلومه 31 پای کوتاه بافته بودم، باید 31 پای کوتاه ببافم. پس من اینجا رو میبافم، این سمتم 31 میبافم و بعد برمیگردم و اون دو سمتش هم بهتون میگم باید چند تا ببافیم. خیلی خوب، من بافتم، الان رسیدم به اینجا. اینجا باز میام به این شکل 2 تا پایه میبافم تو آخرین پایم، یه دونه از اون ور رو این پایم، یه دونه از این ور دیگه، و باز 54 تا پایم رو از این سمتم میبافم. روی هر رجی که بافتم یه پای کوتاه میبافم و رسیدم به سر رج. از اونجام که اون سمت بافتم من باید 31 پایه باز ببافم. بس این ور و اون ور 2 تا 54 تا بود و 2 تا 31 بالا و پایینش هم که 2 تا 31 میبافم. بافتمو تموم میکنم و برمیگردم کناره های بافتمون رو با هم ببافیم. خیلی خوب، بافتیم، دور تا دور بافتمون رو دورگیری کردیم و الان میخوایم کنار کیفمون یه طرفشو من بافتم، یه طرفشو میخوام به شما بگم که چجوری بافتم. من رو خود کیف بافتم، جدا نبافتم که وصل کنم. ببین میام از این سمت از پایه دوم اخمو وصل میکنم و یه زنجیره میزنم و شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن از لپ پشتی. میشمارم 20 تا پایه کوتاه روی 20 تا پایه های کنار، 20 تا پایه کوتاه میبافم.
خیلی خوب، الان من 20 پایه‌مو بافتم. الان میخوام اینجا با 2 تا شلال کارمو ببندم به پایین. ببینید این اولین شلالم و این هم دومین شلال. خیلی خوب، بدون اینکه زنجیره بزنم کارمو برمیگردونم و میام از پایه اون 2 تا پایه‌ای که برای شلال بافتم کار ندارم و میام از رو پایه اول، یعنی اولین پایه 20مین پایه میام تو و 20 تا پایه از دوباره میبافم. با اون 2 تا شلال اصلا کار نداریم، زنجیرم نمیزنیم برای شروع بافتمون. اون 2 تا پایه رها و میریم از پایه اول میبافیم تا برسیم به انتهای رج. الان بافتم، ببین الان رسیدم به انتهای 20 تا پایم از این سمت. رفت و بافتم، الان رفت برگشتم دیگه. رج برگشتم، من بافتم، الان انتهای رجم هستم. بیست تا پایه بافتم. یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردم. بس ما از این ور زنجیره میزنیم اما از اون سمت نه. و باز شروع میکنم از پایه اول 20 تا پایه میبافم تا برسم به پایینه بافتم. اونجا باز با 2 تا شلال کارمو ببندم به دیواره. بافتم، الان باید 2 تا شلال اینجا ببافم. 20 تا پایه بافتم. و الان با 2 تا شلال کارمو میبندم به دیواره پایین و حالا باز کارمو بدون زنجیره برمیگردونم و اون 2 تا پایه‌ای که شلال بافتم و کاری ندارم و بقیه پایه ها رو میبافم. 20 تا پایه باید ببافم. کل بافت کناری کیفم از اون سمت 12 رج شده. البته باید ما 12مین رج رو که میخوایم ببافیم رج رفتمون نباشه، رج برگشتمون باشه. ببینید این سمت هم همین کارو کردم. ببینید الان من اینجا دقیقاً 12 رج بافتم. 2 4 6 8 10 و 12. پس من 11 رج میبافم کلاً و رج 12 رو برمیگردم که میخوایم کارمون رو ببندیم. خب بافتم، الان رج آخرم هستم، رج برگشتم هست. 20 تا پایه مونده. کارمو برعکس کردم، کلا بافتم و الان پشت کیفمه، توی کیفمه. یعنی الان میخوام از اینجا، ببین اون 2 تا شلالی که الان زدم اصلا با اونا کار ندارم. اون 2 تا شلال هیچی. میام از اون، به غیر از اون 2 تا شلال، بعد از اون 2 تا شلال 20 تا پایه الان دارم من. اینور 20 تا دارم، اونورم 20 تا. میام جفت پایه های گندمی رو از اینور میگیرم اما از اون سمت فقط لپ پشتیشو میگیرم چون میخوام کارم یه جوری باشه دو طرفشم. ببین الان میام اون 2 تا پایه که هیچی و شلال بافتم، شلال زدم تو رج رفت، الان رج برگشتم دیگه. میرم جفت پایه گندمی رو میگیرم، از اون سمت هم فقط لپ پشتی رو میگیرم و شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. با اینجوری کارم وصل میشه به هم دیگه.
خیلی خوب، بافتم. الان اینجا کارم تموم شد. 20 پایم رو بافتم. الان باید کیفم رو برگردونم به اون سمتش. میام بافتم و به این شکل کیفم رو برمیگردونم. بعد از اینکه برگردوندم میخوام از این کنارا تا کنم به این شکل حالت بدم به کیفم و دور تا دور بافتم بالای بافتم و ببافم، دورگیری کنم. و دسته های کیفم هم میخوام از خود بافت بذارم، مثل همون کیف مشکی که قبلا بافته بودم، تو کانال هست آموزشش. دستاشو میخوام، دسته های دستیشو میخوام اونجوری باشه. پس میام از این کنارا تا میکنم بافتمو. الان ببینید من این نخمو نبریده بودم دیگه، دیدید که از همونجا که کارم تمام شد نخمو نبریدم. نخم همونجا بود. ببین الان من اومدم اینجا برای شروع بافتم یه زنجیره زدم و شروع کردم به پای کوتاه بافتن. ایرج رو میخوام از لپ پشتی ببافم. پس میام روی پایه هام یه پای کوتاه میبافم، همه رو از لپ پشتی میگیرم میبافم. این پایه هامو میبافم تا برسم به، از این سمت برسم به اون گوشه بافتم. اونجا برسم و بهتون بگم که کناراش چجوری میخوام بگیرم و دوخ بزنم، باف بزنم. خیلی خوب، بافتم. الان رسیدم به این سمت بافتم، به گوشه کارم. اینجا الان میخوام این یه دونه نخ و آخرین نخ از لب پشتی بگیرم. اینجوری تا کردم دیگه. ببین از اونجام یه نخ میگیرم و از اون 2 تا سمتش هم یه نخ میگیرم، از هر کدوم 4 تا نخ الان میگیرم رو پایم، روی قلابم، و یه نخ از توی اینا رد میکنم. اینجوری بافتم کناره بافتم وصل میشه به هم دیگه. فقط همین یه دونه پایه رو به هم دیگه وصل میکنم، چون اگه بخوام همه پایه ها رو ببافم دهنه کیفم خیلی تنگ میشه. پس من میام به این شکل بافتم و وصل میکنم از گوشه ها به هم. به این شکل میام یه نخ از توی این 4 تا نخی که رو قلابم رد میکنم. اینجوری بافتم وصل میشه به هم از کناره ها. هم شکل میگیره و هم جمع و جور قشنگ میشه. ببینید یه پایه کوتاه بافتم دیگه، با بقیه پایه ها کار ندارم. میام الان از این سمتم این بالا از پایه ها میگیرم از لپ پشتیشون و میبافم دیگه. اصلا اون پایه هایی که تا کردم اون وسط هست کاری ندارم با اونا. پس به این شکل میبافم پایه هامو تا برسم اون سمت. از اون سمتم با یه دونه پایه این کناره ها رو به هم دیگه وصل کنم.
خب بافتم، الان رسیدم به این سمت بافتم. از این سمتم میام دقیقا همون کاری که اون طرف کردم این طرف هم همون کار انجام میدم و بافتم وصل میشه از کناره ها به هم دیگه، جمع میشه بافتم. با یه دونه پایه کارم رو وصل میکنم به هم. و حالا بافتم تموم شد رجم، میام با یه دونه زنجیره با یه دونه شلال کارم رو وصل میکنم به سر رجم به این شکل و یه زنجیره میزنم برای شروع بافت رج بعدی. دیگه از این رج میخوام جفت پایه های گندمیمو بگیرم و پایه کوتاه ببافم. 2-3 رج میبافم این پایه ها رو دور تا دور بافتم تا اینکه برسم به جایی که میخوام بند کیفم و دسته های کیفم رو درارم از روی خود کیف. پس من 2 رج میبافم و سومین رج برمیگردم و دسته کیفو میخوام درارم. بهتون میگم که بعد چجوری باف بزنیم چند تا پایه جدا کنیم. بسیار خوب، من 1-2 رج بافتم. الان میخوام اینجا به شما بگم که چیکار کردم. یه دونه حلقه از اون سمت من وصل کردم برای دسته رودوشیش، برای بند رودوشی کیفم. از این سمت هم میخوام الان این حلقه رو بذارم و بافتش رو به شما بگم که با چند تا پایه وصل کردم. من از اون سمت 3 تا پایه وصل کردم، از این سمت هم با 3 تا پایه اینو وصل میکنم به تنه کیفم که بعداً دیگه کوک نزنم. بسیار خوب، بعد از اینکه کارم وصل کردم به سر رج با یه زنجیر کارم رو شروع میکنم و اینجا الان نخم تموم شده. من میخوام نخ جدیدم رو وصل کنم. به این شکل نخ جدیدم رو میگیرم و از اینجا وصل میکنم و دو تا پایه رو توی بافتم میبرم که بافتم بعدها باز نشه. الان من اینجا میام 8 تا پایه میبافم. میخوام دسته های کیفم رو به این شکل جدا کنم با زنجیر. الان اینجا بسیار خوب، من پایه هامو شمردم و الان جدا کردم. ببینید با این 3 تا پایه که برای حلقه بافتیم اصلا ما کار نداریم. اومدم 8 تا از این ور جدا کردم، 8 تا از اون ور، ما بینم 14 تا پایه مونده. از اون سمت هم همینطور اومدم با 3 تا پایه اصلا کار ندارم، برای حلقه هاست. و از اون سمت هم 8 تا از این ور، 8 تا از اون ور، 14 تا ما بین پایه مونده. بسیار خوب، الان من 8 تا پایه بافتم از اون طرف و حالا میخوام زنجیره بزنم و جای دسته ها رو با زنجیره باف بزنم و معلوم شه. درم جای دسته های کیفم و دیگه. ببینید الان 14 تا اینجا من پایه دارم ما بین. به این شکل پس میام من 14 تا زنجیره میزنم به جای بافت. زنجیره هامو نه زیاد شل میزنم نه زیاد صفر میزنم، معمولی میزنم اندازه نرمال خودش. و بعد میام 14 تا پایه که هیچی، سر 8 از اون سمت سر 15مین پایه میرم و بافتم و وصل میکنم.
مارکرم رو در میارم و از این ور بافتم و زنجیرم رو وصل میکنم به تنه کیف از اینجا و بعد باز پایه ها رو میبافم تا برسم به اون سمت. از اون سمت هم جای دسته های کیفم رو در بیارم. بسیار خوب بافتم. الان اینجا ببینید من از این سمت روی پایه هامم پایه کوتاه بافتم به این شکل. الان میخوام اینجا به شما بگم که چیکار میخوام بکنم. ببینید من نمیرم توی زنجیره ها پایه کوتاه ببافم، میام اینجوری نخم از زیر قلابم از زیر میبرم، نخ میگیرم و اینجوری پایه کوتاه میبافم. روی پایه هامو اینجوری به این شکل پر میکنم روی زنجیره هامو با پایه کوتاه. اون سمتو من 18 تا پایه کوتاه بافتم تا پر شد. 14 تا زنجیر زده بودم ده 18 تا با 18 تا پایه کوتاه بافتم پر شد. پس این سمتم باید من الان 18 تا پایه کوتاه ببافم تا بافتم پر بشه. بسیار خوب. الان این رجمون تموم شد، رج قبلیمون. الان رج جدید هستیم. من این رج اومدم از لپ پشتی پایه هام گرفتم و همه رو پایه کوتاه میخوام ببافم. پس این رج رو به این شکل میبافیم. همه پایه هامونو روی همه پایه هامون از لپ پشتی پایه کوتاه میبافیم.
خب رج قبلیمون تموم شد. الان این رج آخرمون، یعنی یه دونه مونده به آخره. این رج رو میایم دقیقاً از زیر اون پایه هایی که از لپ پشتشون بافته بودیم و دقیقاً از پایین اونا میام بافت میزنم. من میخوام این رج رو به این شکل پایه کوتاهای کشیده ببافم. دور تا دوره بافتم و یه رجم بعد از این رجم شلال دارم دیگه. رج بعدی میشه رج آخرمون که میخوایم دور تا دور بافتمون رو با شلال تمیز بزنیم و تمیز کاری کنیم تموم شه بافتمون. بسیار خوب بافتیم. الان دیگه این رج آخرمونه. الان این رج فقط باید شلال ببافیم. دور تا دور بافتمون رو میایم با شلال مرتب میکنیم. دیگه این رج آخرمونه و دیگه بعد از این رجی نداریم ببافیم. بسیار خوب رج قبلی هم تموم شد. الان میخوام برای این روی درش، برای اینکه درش کیپ بشه، یه دونه جای دگمه ببافم. ببین از این رجی که من اولین رجی که بافتم برای روی کیفم و از لپ پشتی بافتم دیگه، درسته؟ لپای جلوییش موند. حالا میخوام الان اینجا من بیام روی این لپای جلویی رو هر کدوم که نه، اما بین وسط این بافتم میخوام 5 تا پای کوتاه ببافم. وسط رو تعیین میکنم و میام 5 تا پای کوتاه میبافم و دگمه رو میخوام، دگمه مغناطیسی رو میخوام روی این بافتم وصل کنم. پنج تا پای کوتاه میبافم و بعد از 5 تا پای کوتاه یه زنجیره میزنم و کیفمو برمیگردونم. رفت و برگشت میبافم دیگه تا اون اندازه میبافم که اندازه این بافتم اونقدری باشه که در کیفمو قشنگ بپوشونه و وقتی دگمه رو وصل میکنم بپوشونه در کیفو. بس به این ترتیب که گفتم من این بافتم رو میبافم، دگمه رو وصل میکنم، مارک فلزی من وصل میکنم و کار نهایی رو بهتون نشون میدم. بافتیم، کیفمون تموم شد. بچه خیلی خوشگل شد، خیلی شیک شد. پیشنهاد میکنم حتما این مدل رو ببافید. خیلی مدل خوشگل و شیکی، اصلا مثل 3 بعدی شده. ببینید توش هم قشنگ جادار و اینم دگمه مغناطیسی گفته بودم، اینم مارک فلزی که زدم روش و از این سمت هم دگمه‌شو وصل کردم. یه زنجیرم وصل کردم، توش هم خیلی جادار و قشنگ و خیلی خوب شد. درش هم زیاد کوچیک نشد، تنگ نشد درش. پس به این شکل اگه اینجور آموزشای ما رو دوست دارید حتما عضو کانالمون باشید تا آموزشای بعدیمون رو از دست ندید. امیدوارم شما هم ببافید و لذت ببرید. تا یه برنامه دیگه، خدا یار و نگهدارتون.